فقط ما به این حرفهای نزده خدا نگاه کنیم. بعد چی بشه؟ بعد آروم بشیم. چرا خدا با آدم حرف نمیزنه؟ آدم با خدا حرف بزنه، خدا یه چیزی بگه. اینکه خدا حرف نمیزنه نه اینکه کلاس بخواد بگذاره، البته خدا کلاس داره، ولی نه اینکه چون بزرگه با ما حرف نمیزنه. چون نیازی نیست با ما حرف بزنه. چی بگه؟ سالهاست دارم فکر میکنم خدا احیانا چی خوبه بگه. هر چی فکر میکنم میبینم اینم لازم نیست بگه. بعد به ذهنم میاد که فلان چیزو بگه بد نیست، میگم اونم لازم نیست بگه. همین نگاه میکنه به آدم. دیدی که خدا همینجوری الان داره به همه ما داره همین تک تک نگاه میکنه. اصلا من اینا رو میگم، خدا به شما میگه که اصلا لازم بود این بگه اینا رو؟ دیگه خودت میدونستی. به پیغمبرش میفرماد انما انت مذکر، تو یادآوری کن، اینا خودشون بلدن. خداوند متعال میفرماد که لازمه من توضیح بدم که من هوای تو رو دارم؟ من کار دیگه دارم؟ من برای چی تو رو آفریدم؟ لازمه من بگم من تو رو دوست دارم؟ لازمه بگم من حمایت میکنم از تو؟ من برای چی تو رو آفریدم؟ لازمه بگم من قدرتم خیلی بالاست؟ لازمه بگم من مهربونم؟ چی رو من لازمه توضیح بدم؟ بگو من توضیح بدم. اگه لازمه کدومشو بگم؟ لازمه بگم تو چرا دل بستی به کس دیگه غیر از من؟ کارا که دست خود من بود. من چی رو بگم؟ چی رو برات توضیح بدم؟ حرف نمیخواد بزنه خدا. فقط ما به این حرفهای نزده خدا نگاه کنیم. بعد چی بشه؟ بعد آروم بشیم.